escaping all those fighting souls, but yet across the world I see you standing in my way. And remember the time, the place we used to fight like the sun and moon, and I wonder if ever there was a time that we were friends. The night has fallen, shadows looming, and yes, that time has come for me to seek you out. We are set now for our last reunion. Break the chains, find your way, come find me. سلام رفقا، من مصطفی ام و امروز قراره با هم یه نگاه دقیق به بازی مارول رایولز بندازیم. فکر کردید اگه میشد با قهرمان‌های مارول توی بازی هیجان انگیز بجنگید چه حالی میداد؟ خب حالا با مارول رایولز این امکان رو داریم. توی این ویدیو میخوایم گیم پلی، گرافیک، صداگذاری، شخصیت پردازی و مشکلات فنی این بازی رو با هم بررسی کنیم و در آخر هم یه امتیاز کلی بهش بدیم. پس تا آخر ویدیو با من بمونید. اول بریم یه نگاه کوتاه به بازی بندازیم تا ببینیم چی در انتظارمونه. It's nano time. I hope Friday got that on video. I'm opening a portal. Don't mess with the amazing Spider-Man! Be strong together. Join together. Drown them. گیمپلی بازی مارول رایولز از سیستم شوتر تیمی پیروی می کند که در آن بازیکنان می توانند از شخصیت‌های مختلف مارول مانند آیرون من، اسپایدرمن، ثور و بلک ویدو استفاده کنند. هر شخصیت توانایی‌ها و ویژگی‌های خاص خود را دارد که این موضوع باعث می‌شود بازی از نظر استراتژی جذاب و پیچیده باشد. تنوع شخصیت‌ها هر کدام از قهرمانان مارول دارای مهارت‌ها و قابلیت‌های منحصر به فردی هستند که نیاز به استراتژی‌های مختلف برای استفاده مؤثر دارند. این تنوع در شخصیت‌ها باعث می‌شود که هر بازی تجربه‌ای متفاوت باشد. تعادل شخصیت‌ها یکی از مشکلات اصلی بازی تعادل در قدرت‌ها و توانایی‌های شخصیت‌ها است. برخی از شخصیت‌ها به شدت قدرتمندتر از دیگران به نظر می‌رسند که باعث می‌شود تجربه بازی برای بازیکنانی که از شخصیت‌های ضعیف‌تر استفاده می‌کنند ناعادلانه و ناراحت کننده باشد. پیچیدگی‌های اولیه بازی ممکن است برای بازیکنان تازه وارد چالش برانگیز باشد و نیاز به زمان برای یادگیری سیستم‌ها و توانایی‌های شخصیت‌ها دارد. این می‌تواند باعث شود که بازیکنان تازه کار زودتر از بازی دلزده شوند. نمره نهایی 7/5 از 10. گرافیک بازی مارول رایولز در مجموع جذاب و مناسب است. طراحی شخصیت‌ها دقیق و با جزئیات است و به خوبی از دنیای مارول الهام گرفته شده است. طراحی شخصیت‌ها بسیار دقیق و با جزئیات است و هر شخصیت به خوبی با ویژگی‌های منحصر به فرد خود به تصویر کشیده شده است. انیمیشن‌های بازی روان و جذاب هستند و به خوبی حس حرکات و مبارزات شخصیت‌ها را منتقل می‌کنند. محیط‌های بازی نیز به خوبی طراحی شدند، اما برخی از نقشه‌ها و محیط‌ها به نظر تکراری و فاقد تنوع لازم می‌رسند که می‌تواند تجربه گیمینگ را کمی تحت شعاع قرار دهد. نمره نهایی 8 از 10. صداگذاری و موسیقی بازی نیز در سطح قابل قبولی قرار دارد. دیالوگ‌های شخصیت‌ها به خوبی با ویژگی‌های آنها هماهنگ است و به نوعی بر جذابیت بازی افزوده است. دیالوگ‌های شخصیت‌ها با صدای بازیگران حرفه‌ای به خوبی اجرا شده و هر شخصیت با صدای خاص خود به تصویر کشیده شده است. موسیقی متن بازی به خوبی حس اکشن و هیجان را منتقل می‌کند و در کنار صداگذاری تجربه بازی را تکمیل می‌کند. افکت‌های صوتی نیز به خوبی طراحی شده‌اند و حس واقعی‌تری به محیط و مبارزات بازی می‌بخشند. نمره نهایی 8 از 10. شخصیت پردازی در مارول رایولز یکی از نقاط قوت بازی است. هر شخصیت به خوبی با ویژگی‌های خاص و داستان‌های منحصر به فرد خود به تصویر کشیده شده است. ویژگی‌های منحصر به فرد هر شخصیت دارای ویژگی‌ها و قدرت‌های خاص خود است که باعث می‌شود بازیکنان با سبک‌های مختلف بازی بتوانند شخصیت مورد علاقه خود را پیدا کنند. تعاملات میان شخصیت‌ها و دیالوگ‌هایشان به خوبی نوشته شدند و باعث می‌شود که بازی حس واقعی‌تری به دنیای مارول بدهد.
توسعه شخصیت‌ها در طول بازی، بازیکنان می‌توانند شخصیت‌های خود را بهبود دهند و توانایی‌های جدیدی را باز کنند که این موضوع به عمق و استراتژی بازی اضافه می‌کند. نمره نهایی 8.5 از 10. غیره بازی با مشکلات فنی نیز مواجه است. برخی از بازیکنان از لگ، افت فریم و مشکلات سرور در بازی‌های آنلاین گزارش دادند. لگ و افت فریم می‌تواند تجربه بازی را برای بازیکنان به شدت تحت تاثیر قرار دهد و لذت بازی را کاهش دهد. مشکلات سرور و اتصال باعث می شود که تجربه آنلاین بازی کمتر از آن چیزی باشد که باید باشد. این مشکلات به ویژه در حالتهای چند نفر بیشتر به چشم می خورند. سیستم های مچ میکینگ نیز در برخی مواقع عملکرد خوبی ندارند و این موضوع می تواند تجربه بازی را برای بازیکنان آنلاین دشوارتر کند. بازی با حواشی زیادی روبرو شد. طرفداران مارول به وفاداری بازی به دنیای مارول اعتراض داشتند و برخی معتقد بودند که شخصیت‌ها در بازی به اندازه کافی مشابه نسخه‌های کمیک و فیلم نیستند. برخی طرفداران معتقدند که بازی به اندازه کافی به داستان‌ها و طراحی‌های کمیک و فیلم‌های مارول وفادار نبوده است. شباهت‌های بازی به اوورواچ و پلدنز نیز مورد انتقاد قرار گرفته است و برخی معتقدند که بازی در برخی جوانب از این عناوین تقلید کرده است. بازی مارول رایولز جذاب و سرگرم کننده است که طرفداران دنیای مارول و شوترهای تیمی را جذب خواهد کرد. گیمپلی استراتژیک و طراحی شخصیت‌ها از نکات مثبت بازی است، اما مشکلاتی مانند تعادل ضعیف در قدرت‌ها، پیچیدگی‌های بازی و مشکلات فنی به وضوح احساس می‌شوند. این بازی هنوز به اصلاحات نیاز دارد تا بتواند تجربه‌ای کامل و بدون نقص را ارائه دهد. امتیاز کامل این بازی 7 از 10 است. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنید و بگید که دوست دارید ویدیو بعدی راجع به چه گیمی باشد. تا ویدیوی دیگر، خدا نگهدار.